وطن، گریه هایت را دیدیم، صدای ناله هایت را شنیدیم. میون شعله و خاکستر با زخم هایت قد کشیدیم. حکومتی که به اسم دین و مذهب حقیقت رو به بند کشید. نور رو از ما دزدیدن، تاریکی را به ما دادن. زنانمون رو ساکت کردن، صدای مردامون رو بریدن. به جای مهر عدالت دشنه و ما رو به دار کشیدن. اما ما توی رگهامون ریشه خورشید و نور هست و خشم ما مثل آتش فشان. وطن و ملت، خاکستری را بیدار شد که وقت آزادی رسیده. ما نسل خشمی، فریاد آزادی در صدای ما دمیده. قسم به خون شهیدان راه آزادی، این خاک و پس با فریاد باشو با حماس.